امیدوارم شکلات دوستا منو حلال کنن برای این ویدیو، چون ویدیو درباره جاییه که همه اونایی که شکلات دوست دارن باید حتما یه بار از اینجا بازدید کنن. وارد اینجا که شدم یه چیز عجیب و غریب توجهمو جلب کرد. یه آبشار، ولی نه آب، شکلات. بله، شکلات واقعی و غلیظ و گرم از یه سازه بلند حدوداً 9 متر که شبیهش رو هیچ جای دیگه ندیدم. شکلاتیه که میریزه پایین. چند لحظه فقط واسطاده بودم و نگاش میکردم. نمیدونستم باید ذوق کنم، فیلم بگیرم یا شیرجه بزنم توش. اون لحظه فهمیدم که اینجا یه موزه معمولی نیست، قراره یه تجربه باشه. خب من موزه زیاد رفتم تو دنیا، موزه‌هایی که هر کدوم روایتی از تاریخ دارن و با نشون دادن اشیایی از نقاط مختلف دنیا یه دنیای ناشناخته رو نشون میدن. اما اینجا یقیناً خوشمزه ترین تجربه من از بازدید از یک موزه است که داشتم. رفتم داخل. فضا همونقدر مدرنه که میشد حدس بزنم، ولی حس و حال شبیه یه سفره. Enjoy the chocolate tour. اولین بخش درباره خود کاکائوه، نه به عنوان خوراکی بلکه به عنوان گیاه. روی نمایشگرای بزرگ درخت کاکائو و فرآیندهایی که برای تولید شکلات طی میشه رو نشون دادن. و البته فضایی که به صورت فیزیکی هم دیزاین شده. درختایی با برگای براق و میوه‌ای که از تنش آویزون شده. یه چیز جالب که خیلی‌ها نمیدونن اینه که میوه کاکائو از تنه درخت در میاد، نه از شاخه ها. میوهش مثل پاپایاست، با یه پوسته سخت که داخلش پر از دونه های سفید و چسبناکه. توی موزه این روند رو کامل نشون دادن. میوه ها رو بعد از برداشت خشک میکنن، دونه ها رو تخمیر میذارن و بعد آسیاب و فشرده سازی. یه بخش ازش میشه کره کاکائو، یه بخش دیگه پودر و همینطوریه که اون دونه های جنگلی تبدیل میشن به شکلاتی که ما میخوریم. اتاق بعدی خیلی فضاش عوض میشه. روی دیوار یه داستان مهم رو روایت کرده. ماجرای آوردن کاکائو به اروپا. میگن کریستوف کلمب وقتی قاره جدید رو کشف کرد و برگشت از آمریکا، برای اولین بار دونه های کاکائو رو با خودش به اروپا آورد. اون موقع هیچکی نمیدونست این دونه ها چیه، ولی چند دهه بعد کاکائو تبدیل شد به نوشیدنی محبوب دربارهای سلطنتی، نه برای همه بلکه فقط برای خانواده‌های اشرافی و ثروتمند. تو این بخش تصاویری رو از وضعیت قرون گذشته نشون داده و میزی که یه فنجون شکلات روشه، فنجونی که شاید یه روزی یه چیزی مثل طلا حساب می شده. واسطه بودم و به تصاویر نگاه می کردم و با خودم فکر می کردم که چه راه درازی طی شده تا شکلات برسه به مغازه سر کوچمون. رفتم اتاق بعدی. اونجا یه داستان خیلی جالب دیدم. تا یه زمانی شکلات‌ها فقط تلخ بودن، یعنی شکلات شیری نداشتیم، اما یه کنجکاوی ساده باعث شد شکلات شیری اختراع بشه. داستان اینه که یه بار یه سوئیسی کنجکاو به اسم دانیل پیتر پودر شیری که از همسایه‌اش هنری نسله گرفته بوده رو با شکلات قاطی میکنه و نتیجهش میشه اون چیزی که ما امروز به اسم شکلات شیری میشناسیم. در واقع معروفیت شکلات سوئیسی به خاطر اضافه شدن شیر به شکلات هست. توی همین اتاق قصه این ماجرای جالب رو تعریف کردن. در واقع از اون ماجرا یه انقلاب توی طعم و بازار شکلات به وجود میاد و جالب اینجاست که این نوآوری دقیقاً همین جایی بوده که الان واسطادم، یعنی سوئیس. از اینجا که رد شدم وارد فضایی شدم که انگار وارد گذشته شده باشم.
ویترینایی پر از بسته‌بندی‌های قدیمی شکلات. یه سریاشون هنوز همون برندهای معروفن، ولی طراحیشون خیلی نوستالژیکه. اون بسته‌های فلزی قدیمی، رنگای محو شده، فونت‌های دهه 1920، یه حس عجیب بین خاطره و کنجکاوی. یکم جلوترش رسیدم به بخشی که ترکیبای مختلف شکلات رو نشون میده: تلخ، شیری و سفید. روی دیوار ظرفا و گرافاییه که نشون میده هر کدوم چقدر شکر دارن. اینجا این نکته عجیب رو فهمیدم که باورش سخته اما واقعیه. شکلات تلخ هم شکر داره، اونم نه یه ذره، یه حجم قابل توجه. فقط حجم شکرش از شکلات شیری و سفید کمتره. کنار این توضیحات مخزنایی هست که میشه با فشار دادن دکمه خروجی مخزن شکلات مایه رو بچشیم. هر دفعه یه طعم، یکم تلختر، یکم شیرینتر و خیلی شیرین. جلوتر به یه بخش جالب میرسیم که یه دستگاه بزرگی که مثل خط تولید واقعی شکلات طراحی شده، انگار که شکلات تخته‌ای تولید میکنه. خیلی جذاب دیدن این که یه چیز خوشمزه چه شکلی به این ابعاد دقیق در میاد. یکم جلوتر به بخشی میرسیم که مخصوص طعم دهنده هاست. دستگاه‌های اینجاست که ازشون تیکه‌های کوچیک شکلات تخته‌ای بیرون میاد. هر تیکه یه طعم خاص داره و باید حدس بزنی که چی توشه. یکی فندقیه، یکی پرتقالیه، یکی دارچینیه. هم بازیه، هم تجربه حسی. بعد وارد یه فضای باز میشیم که یه بخشش برای عکس گرفتنه. فضاهایی با طرح‌های شکلاتی که عکس میگیریم و با طرحی از لینت از طریق ایمیل برای خودمون ارسال میکنیم. همینجا مخزناییه که میشه هر شکلات لینتی که دوست داریم رو تست کنیم. تلخ، شیری، مغزدار، نعنایی، پرتقالی، کاراملی، خلاصه هر چی که فکرشو بکنین و هر چقدر هم بخواین میتونین بخورین. یه عالمه آدم اونجا با چشای برق زده توی بهشت شکلاتی غرقن. توی ادامه گشت میرسیم به یه جایی که واقعا خاصه، یه فضای بزرگ پر از دستگاهایی که شبیه دستگاهی تولید نوشابه است. خط تولید شکلات که میشه از پشت شیشه تماشاش کرد. انتهای این مسیر یه سری نمایشگره که آشپزای شکلاتی دیجیتال داره و یه دکمه رو میزنی و از صفحه نمایش یکی از آشپزا ظاهر میشه و برات لبخند میزنه و بعد از دستگاه یه شکلات کوچیک به صورت شانسی میاد بیرون. هر دفعه هم یه طعم جدید. توی خروجی موزه یا همون ورودیش هم یه فروشگاه خیلی عظیمه که قفسه ها تا سقف پر از محصولات لینته. هر نوع محصول لینتو که فکر می‌کردم اینجا بود. خیلی برام جالب بود که فهمیدم تاریخچه برند لینت چقدر دور و درازه و بی‌دلیل نیست که حالا همچین جایگاهی داره تو بازار جهانی. از اون سالای ابتدایی که لینت کاراشو شروع کرده تا تبدیل شدنش به یکی از معروف‌ترین برندهای شکلات جهان. اینجایی که با دیدن عکس‌های قدیمی و لوگوهای تغییر کرده و حتی دستگاه‌های اولیه تولید شکلات میشه گذشته لینتو فهمید. و خب آخر سر کافه، یه کافه خوش ساخت و دنج که من یه شکلات داغ سفارش دادم و یه بستنی شکلاتی. ترکیبی که نمیدونم از شدت خوشمزگی لبخند به لبم آورد یا از شدت قند بالا. امیدوارم از دیدن این ویدیو لذت برده باشین. حتما تو کانال یوتیوبم سابسکرایب بکنین و اگر شما هم تجربه‌ای داشتین تو این زمینه از این جنس موزه ها حتما برام تو کامنت ها بنویسین.